امروز باز هم قصه از بهترسازی شهر کابل است و آمدیم به پارک گولایی سه اول خیرخانه. انشالله کابل بسیار خوب بودن پیش از اول کردن. بسیار ساعته من تیر از دمی یک هفته دق نوردم دیگه انشالله. دمی پارک چکر میزنیم. ساعت خدا تیر میکنیم دیگه. خوب است. حداقل دمی جنگ و جدل کلان شدیم. نباید از دیگه جنگ خدای نخواسته پس شروع شوه پس آغاز شوه. میگیم همیشه وقت خاتمه بیافهمی جنگ نابود شوه. شما ببینین این استقامت سرسب ساخته است. خودم شاروالی کابل منظم جور کرده است و هر روز اینجا را آبیاری می سازد، دوا برایشان می دهد و اینکه بیشتر هموطنهای ما به اینجا اصلا مزاحمت هم نمی کنند و درخت و این سرسب را خراب نمی سازند. دیگه تقریبا مساحت 55 ریب زمین است، ساعت سبز پارک سه اول خیرخانه و شامل از دیگه پارک هم است غیر از از اینکه ما مسئولیتش بر دوش داریم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، با تقدیم سلام وقت همتان بخیر دوستداران برنامه سوژه. تشکر از اینکه همیشه بیننده گزارشات ما یا سوژه های مختلف از صفحه تلویزیون آریانا و از چنل یوتیوب آریانا هستید. در حقیقت حمایت شما است و مهربانی شما است که ما همیشه روحیه میگیریم، تلاش میکنیم تا سوژه های مختلف بر شما تهیه کنیم. امروز باز هم قصه از بهترسازی شهر کابل است و آمدیم به پارک گولایی سه اول خیرخانه. به قسمی که شما مطمئن هستم کم بیش در جریان هستین که کار بهترسازی پارک جریان داشت و خوشبختانه بعض قسمت ها هم مشاهده میکنین که زیباتر شده. و امروز آمدیم با دوستا، با هموطنهای ما یک دید و دیدام داشته باشیم، همچنان صحبتهایشان هم و از این پارک چقدر استفاده میکنند، فضاش چقدر تغییر کرده و خودشان چقدر به خاطر زیبایی شهر خود سهم میگیرند در قسمت نظافتش، اما دین خود چقدر ادا میکنند. همیشه وقت شما میبینین که نارنجی پوشا بگویم یا سبز پوشا بگویم، کارمندای شاروالی کابل شب روز به خاطر این مردم عزیز زحمت میکشن. ما هم باید به خاطر زیبایی شهر خود تلاش کنیم. دوستا، احمد فیصل آسم در خدمت شما و بیننده باشین. عوام امروز ابری است، احتمال بارندگی هم داره، شاید طرفهای دیگر، اما 12 روز از ببینین که آب هوا است، فکر میکنین که دم دیگر باشه. پس شما هم تلاش کنین در هر نقطه از افغانستان که هستین به خاطر بهتر شدن شهر و نظافت، خصوصا پاکی شهر کابل عزیز و یا نقطه های دیگه که در افغانستان هستین توجه داشته باشین. تشکری میکنم از او عزیزای ما که همیشه از کشورهای اروپایی و امریکایی و نمیفهم کجا ما را بیننده هستن، ترکیه، ایران، نمیدونم آلمان، استرالیا و کشورهای دیگه که همیشه برنامه ما را میبینن و پیام میگذارن. از اونا هم یک جان تشکر. اونا هم بگن که ما سوژه های بعدی را کجا انتخاب کنیم. حرفای ما زیاد نشه،
آیستا آیستا بریم خدمت هموطنا در نخست چند تصویر از این پارک دیدنی شما بیننده باشید. اینجا جمع از هموطنهای ما آمدن به پارک و ببینید چه خوب یک جای دیدنی هم شده. این دوستا عکس برداری میکنن هم اینجا نفهم عکس قطعه چند سابق خوبی داری قطعه عکس در او پیس های سابق پیش از حکومت جمهوریت دیگه در یک عکس بیادر در 10,000 افغانی و 15,000 افغانی بود پیسه سابقه. حال دیگه بیادر عکس نمیفهم 10 افغانی شده باشه. خب ای دوستا رو فکر میکنم مسافر هستن، از اون تیپ شیپشان معلوم میشه. اول بیان که حق اول از یاس، بعدش میایم به طرف از یا. اول یک اول پرسی امرای نامی داشتیم. سلام، خوب هستین؟ بخیر. بخیر هستین؟ قرار بخیر. سلام، بخیر هستین؟ سلام، سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر. آرام برام میست. بخیر باشین. نام خدا. یک دوست ما خود دندانم تلاپوش کرده. خب باش کمی پولی از این بشینیم که این پیسدار است من. خب خوب هستین؟ بخیر. بخیر باشین. آرام برام میست. بخیر. آرام باشین. تشکر. سلامت ارشیگه که تون یک تیپ یک قواره تقریبا یک جای هستین دیگه. یک جای هستین. میشه اول یک معرفی کنین که با هم دیگه چی نسبت دارین؟ با هم نسبت عمو هستیم، خواهرزاده قشلاق یکی هستیم. خو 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 از کدام قشلاق، کدام قریه، کدام منطقه آمدین؟ از ولایت بغلان، ولسوال برکه. خو قریه علیبک. خو فکر کنم باش کده بین ببینم کدامتون جوانتر هستین، دوستا کدامشون جوان باشن. خودت یک کمک نسبت به این رفیقای ما تقریبا یک سنسان معلوم میشه، خودت کم کلانتر هستی. رقم ما دیگه سنسان ما خورد هست. خورد هستی تو؟ خواهی کدام کلانتر هست؟ کلانتر. خودت کلانتر هستی؟ بله. خب بسیار خوب. نام خودت چی هست؟ ثناءالله. ثناءالله. ثناءالله بابری. بابری. نام خودت عزیزم؟ آقا میر بابری. آقا میر بابری. تخلص بابری هست؟ بله بله. خب بابوری دیگه همو بابرشا میشه دیگه. بله نگوین. خب بسیار خوب. نام خودت؟ مختار سلامی. مختار سلامی، یعنی تخلص ها رو میگن. خب بسیار خوب، چطور طرف کابل آمده این قصه چی قرار از برامای کم بگوین؟ ما با خاطری پاسپورت آمده بودیم. خب از روز چهارشنبه بایومتریک شده بودیم. خب یعنی یک هفته میشه تقریبا اینو مینا جاستیم دیگه. یک من روز پنجشنبه پاسپورت من گرفتیم، ما هم دینا روز گرفتیم. خب از یکی من مانده منتظر پاسپورت ازیم، انشالله ساعت 3 باجه میه گفتم. خب بسیار خوب، پاسپورت رو بگیریم بخیر دیگه طرفی وطن. خب بخیر بخیر، انشالله سفرهای به خطر داشته باشین هر جایی که میرین. فقط از کابل چقدر خوشتون اومد؟ همین پارک کشیشتین چی تغییرات میبینین؟ چقدر زیبایی داره؟ انشالله کابل بسیار خوب بوده. پیش از اول کردن ساعت من تیر از دمی یک هفته دق نوردم دیگه. انشالله دم پارک چکر میزنیم. خواه. ساعت خدا تیر میکنیم دیگه. خوب است خوب است خوب است. بسیار خوب. یکی قشلاق است یکی ایلاق است نه؟ بله آه. نه ایلاق است، قشلاق هم دورتر است. فرق میکنه. ایلاق دیگه نمی گوسپندارا بایا دم وقتی نزدیک شده دیگه 20 روز کش میکنن طرف ایلاق بایا گوسپندشان میبره. چی پیدا میشه در منطقه تان؟ در منطقه من دیگه قطخان زمین است دیگه. هر چیز سیب و همه چیزا خوب میشه. خوب بسیار خوب. از حیوانات چی است؟ از حیوانات گوسپند. گوسپند چیزا هست؟ آهو هم هست یا نه؟ نه او چیزا نیست، اسب و گوسپند اینمی چیزا ما داریم. بسکشی به اسب علاقه من به اسب زیادتر است دیگه. علاقه به اسب قطغن زمین است. بله بله. قطغن زمین دوستا دیگه مردمای قطغن زمین به می تیپ هستند. چی خدمت بر ما؟ زنده و تشکر، بخیر باشید. خوش شدیم از دیدنتان. هر جایی که سفر دارین سفرتان بی خطر باشه. بخیر باشین. بیاین که اینی جوانا رو خبرشون رو بگیریم.
السلام علیکم. خوبی او جوانای قشلاق هست دیگه، بچهای کابل هست. خب بخیر هستین؟ آرام و آرامید. شکر فصل خوش. کاربار بخیر میگذره. شما خوب هستین؟ زنده باشین. سلام با شما و با همکارانتان. امید که جور صحتمند باشه. تشکر. سلامت. این دوست ما ورزشکار معلوم میشه. ایام عکاس. بشینیم این وسط یک دو دقیقه صحبت میکنیم. خب عزیزا ما خود امروز آمدیم که یک دید وادی از این پارک داشته باشیم. شما تغییراتی که در این پارک میبینین چی است و چقدر خودتان استفاده میکنین و برای هموطنا چی گفتنی داره؟ خب پارک واقعا خیلی با سازیش خیلی درست شده. البته دیگه پاک منظم اونه شما مشاهده میکنه. دیگه هر روز ما استفادهش میکنیم به خاطر از اینکه هوا خیلی در بیرون آلوده است، اما از این پارک یک کمی استفاده خوب کرده میتونیم چون اکسیژن داره زیافتر. دیگه دوستا جوانا یک تعداد دیجا مطالعه میکنن، یک تعداد ورزش میکنن. دیگه استفاده باید هموطنای ما دیگه عزیزای ما که نزدیک هستن یا دور هستن بیان از پارک استفاده کنن. اما پارک خیلی فضایش خوب است و دیگه بسیار پاک و منظم شده در این روزا. بسیار پاک و منظم شده، یعنی در این ناحیه مربوطه زیاد فعالیت کرده. بله بله فعلا هم در فعالیت است دیگه. البته کمی کارش مانده، تکمیل شده. بله بله شاید انشالله تا بهار بخیر در 20 روزی که مانده انشالله بخی تکمیل میشه. یک تفریگای بسیار خوب شده. خیلی عالی است. یعنی نسبت به سال گذشته چقدر تغییر کرده؟ تقریبا 80 الی 90 درصد. 80 الی 90 درصد یک جای واقعا دیدنی، یکانه چیزی که من زیاد خوشم اومد، بسیار پاک و منظم است. رسیدگی برش میشه. بله. همین انسان هر جایی که پاک باشه خوش آدم می، یعنی اما فضای اینجا خوب است که به خاطر پارک است و درخت ها و همین اکسیژن دیگه پاک داره. دیگه از هم یک نظم خاص داره. نظم خاص داره. بسیار خوب. اما هموطنان ما میتونه آزادانه استفاده کنن. بهترین موقع برای خصوصا کسی که دوست داره از طرف تو بیای ورزش کنه جای بسیار خوب است. خب او طرف هم باز براتون به تصویر میکشیم. گلخانه هم است، همچنان میدان فوتبال و نایفام فوتسال و چند جای که دیگه هم است. خب عزیزم خودت اینجا عکس میگیری؟ بله من اینجا خودم عکاسی میکنم. خدا شکر اینجا کار عکاسی رو پیش میبریم. بسیار خوب. بین عکس های یادگاری میگیری؟ بله بله. بسیار خوب. باز قطعه چند میگیری عکس؟ عکس قطعه در پا و پنیر پا میگیریم با مردم. بله در افغانی روزانه دیگه دو سای یک صد قطعه عکس میگیریم؟ صد قطعه دو صد قطعه میشه. صد دو صد میشه؟ بله. خب بسیار خوب. این خوب است دیگه، نه یک رای مقصد یک راگه که جور کردی برای کاروبار. مقصد بیادر روز روزگار پیش بره. بله بهترین کار است. بله هم یک هنر به خرج میدی، هم از جای دیدن میکنی و کارم نیست که مثلا میگن بیاگم دوستا میگن نه کار نیست، میگه در کابل مشم کار نیست، اتو نیست، نیفهم، نمیشه. نه مردم کرکت کنه دیگه باز رو چارش پیدا میشه. پیدا میشه. بسیار خوب. چند سال میشه خود عکاسی میکنی؟ من عکاسی در پارک 1.5 سال میشه دیگه. پیش از دیده وزیر اکبرخان 1 سال کار کردم. خب. این 1.5 سال هم میشه پارک گوله سی اول است. بهترین عکس را گرفتی میشه بر دوستان رو نشان بدی کدام عکس است؟ عکس خو زیاد گرفتیم تا فعلا در کامرا وجود نداره که باید نشان بدم. خب پاکش میکنی؟ یگان عکس های چی میگیری تو مثلا یگان منظره باشه؟ منظره و چیزا ما چیز بلیا. خب. طبیعت و چیزا کل چیز است. خب بهترین نقطه امی پارک کجا است این از دید کامرا؟ فعلا خودگا منظره اونقدر نیست به خاطر خزان سو چیز درخت ها برگ چیزاش کامرا ریختن. امی منظره فعلا خوب تر است امی زاویه امی طرف. خب زاویه دید خوب عکس میگیریم. بلیا. خب بسیار خوب. این دوستان میتونین اینجا عکس برداری هم کنین. عزیزای ما که اطلاع ندارن بیاین در این دور پیش از این پارک استفاده کنن. تشکر. یک دنیا از شما. قربانتون. وقت خوش. سلامت بخیر باشین. زنده باشین. تشکر. این عزیزا رو میجا میبینیم طفلک ها هستن. جوان ها سلام. وقتتان بخیر. خوب هستین. سلام سلام سلام. بخیر هستین. شما هم برای تفریح آمدین دیگه؟ بله بله. بسیار خوب. برنامه‌نگاری یک نفر گپ بزنه. کی صحبت میکنه؟ بیا خودت عزیزم. این جوان ها رو معرفی کن. سلام عرض ادب خدمت شما، خدمت همکاران شما. تشکر. این جناب که هسته پسر خاله میشه و این جناب که هسته پسر عمه میشه. خب دیگه این دوستای دیگه رفیقای دیگه هستن؟ رفیقای دیگه نواشنا شدن دیگه. نواشنا. بله. بسیار خوب. چطور کلگی یخ زدگی است امروز؟ هوا کم سرد است. امروز طبعا دیگه هوا سرد است. بله دیگه به خاطر یک امروز اینجا بعد فوتبال آمدین، قدم زدن آمدین؟ امروز دیگه هم تو به یک تفریح البته بر آمدیم دیگه. میشه که آمدیم روزانه بیشتر وقت میایین اینجا؟ بله دیگه
یک فضا از دوستا برای درس خواندن هم بهترین جای است به نظر من. بهترین فضا میشه البته. بیاد دیگه بهترین فضا میشه. ورزش برای هر ورزش بگو، برای تفریح بگو، برای مطالعه بگو، بهترین جای است دیگه. بهترین جای است. بله بسیار خوب. چی پیام، چی گفتنی داری من حیث یک شهروند؟ بخیر باشین، تشکر، سلامت باشین. پیام من یک پیام خاص دارم که یک صلح و یک آرامی بیاد در کشور ما. ما یک حداقل در جنگ و جدل کلان شدیم، نباید از دیگه جنگ خدای نخواسته پس شروع شوه، پس آغاز شوه. میگیم همیشه وقت خاتمه بیافه، همی جنگ نابود شوه، یک صلح و سواد بیاد در منطقه ما، در کشور ما البته. بله بله، این پیام ما بود. بسیار خوب. از همگی همی پیام برای همه دوستا دارین که باید همگی دست به دست هم بتیم. بله بله در بله. کنار هم باشیم. بله. چهار روز دنیا کست و خوشی سپری شود. بله همین. تشکر، برکت ببینی، سلامت. ممنون از شما. از شما هم یک دنیا تشکر عزیزا، از همگی. خب با عزیزای دیگه هم صحبت می داشته باشین، بیننده باشین، چند تصویر ببینین از پارک دیدنی اسی اول خیرخانه. بله دوستا، این قسمت درخت ها بسیار منظم است، ببینین به یک سطح واقعا دیدنی است، یک منظره که مقبول، خصوصا برف که بباره اینجا دیدنی میشه. یک روز برفی هم اگر قسمت بود بیاییم اینجا حتما. و دو میدان فوتبال هم شما میبینین که کاراش در حال تکمیل شدن است. این قسمت ها نوزد جور نشده، میدان فوتبال اون قسمت تقریبا جور شده، میدان کرکت است و بعض جایکای دیگه هم دیدنی است. خب به شکل زیادی عزیزای ما میجا تناششتا ما هم رفیق و یارش میشیم چند دقیقه، برای چند دقیقه دیگه این برنامه. سلام، خوب هستین؟ بخیر، خوب هستین؟ آرام و رامیز قرار بقراری هست؟ شکر الحمدلله میرم. تشکر. چطور که تناششتی اینجا؟ راستش خواستیم که امروز یک رخصتی داشته باشیم. آمدیم در پارک، می گلای پارک ما به اصطلاح اینجا رو میگیم، و شنیدیم که بعد میدان کرکت اینجا منظم جور شده است. در اوایل اخیر همین سالها اینجا پارک در حساب میدان والیبال همچنین میدان فوتبال تکمیل شده است و منتظر هستیم که امروز قرار است مسابقه کرکت ما اینجا انجام بدیم. خب خودت کرکت خوش داری در بین ورزش ها دیگه؟ بله، تمام ورزش ها را خوب اصولش دوست دارم، ورزش دوست دارم، ولی که با کرکت بیشتر علاقه مند هستم. نمی آواخر کرکت میکنم بیشتر. خب بسیار خوب. چقدر وقت میشه علاقه مند شدی؟ راستش از سابق دیگه از سال 2015 به این سو. خب که این براتون خوب است، یک جایی که واقعا دیدنی هم است و یک فضای ورزشی تفریحی. خب از تغییرات پارک قصه‌کو و زیاد بیشتر چی دوست داری دیگه، چی تغییرات دیگه باشه این پارک؟ تغییرات از امنتانای ما میخواییم که با در بخش نهالشانی کوشا باشن، حفظ نگهداری، حفظ نگهداری شما نهالش. خب یادر متوطنی بگویم همی شارواله کابل یا ناهی مربوطه همی زحمت هم میکشن. بله بله، حالا شما ببینین این استقامت سرسب ساخته است، خودمی شارواله کابل منظم جور کرده است و هر روز همینجا را آبیاری میسازد، دوا برایشان میدهد و اینکه بیشتر هموطنهای ما به اینجا اصلا مزاحمت هم نمیکنند و درخت و همی سرسار هم خراب نمیسازند و ما از هموطنان میرن میخواییم که در سهیم همین پارک بله بله باید حفظ و نگهداریش باید نگهداریش سهیم باشیم. بله، نام تام نگفتی دوست عزیز. اسم محب الله ناصری است. محب جان، چی مصروفیت داری؟ در یکی از مغازه های دکان سرای شمالی در بخش بود فروشی کار میکنی؟ کار میکنیم. بله. خب بسیار خوب. اینا کرکت هم دوست داری، کارم میکنی. بله. نزدیک خانه هم یک پارک مقبول است. یگانه خوبی که پارک داره دوستا چهار دروازه داره. بله، دقیق نه، با شمال، غرب و جنوب
دیگه سمت مغرب. مغرب بله بله همینطور است. و یک موقعیت بسیار کلیدی خوب قرار گرفته. در این پارک اطفال هم دیده میشه، خانم هم دیده میشه، جوان هم دیده میشه، نوجوان هم دیده میشه. خب تشکر میکنم از خودت عزیزم. نام تو هم گفتی برای ما؟ اسم محب الله ناصری بود. محب جان. دوبار پرسیدم یک بار. فرق نمیکنه. عزیزم بیاد و غلم خوش شدم از دیدنت. همچنان قربان تشکر قربانت. همیشه موفق باشی. خوش سلامت. مزاحم شدیم برای یک دو دقیقه. خواهش میکنم. هیچ وقت وقت خوش. دوستا میریم به سمت گلخانه. اینجا گلخانه بسیار مقبول هم است. ببینید فضایی که دیده نیست دیگه واقعا خوشایند است. از طرف شب این قسمت ها اگر لایتینگ شبه یا نور پرداز داشته باشه واقعا دیدنی میشه این پارک. از طرف شب تا 8 و 9 شب هم میتونه آدم خصوصا در ماه مبارک رمضان هموطنای ما میتونن از این پارک استفاده کنن. و می امید دیگه میالله میریم به سمت گلخانه اگر ما را اجازه بدن. دوستا ما آمدیم به گلخانه یا خانه سبز بگوییم، به اصطلاح انگلیسی گرین هاوس میگن، که اینجا قلمه مختلف از گلها است، گلهای مرسل است، دیگه گلهای مختلفه که نگهداری میشه. واقعا ای پارک فضایش دیدنی است و رسیدگی درست میشه. مدیر صاحب که مسئولیت اینجا همین در مجموع پارک دارن همراه ما هستن. سلام، وقتتان بخیر. خوب هستید؟ وقت شما بخیر. سلامت باشید. تشکر. سلامت. در قدم اول یک معرفی از شما می داشته باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد فؤاد حمزه‌خیل هستم، مسئول قسمت های پارک های الف خیرخانه. خب بسیار خوب. بزرگوار، برای پارک در مجموع چقدر مساحتش میایه و چقدر تغییرات از سال گذشته تا حال در اینجا آمده؟ دیگه تقریبا مساحت 55 ریب زمین است، ساحت سبز پارک سی اول خیرخانه و شامل از دیگه پارک هم است غیر از این که ما مسئولیتش بر دوش داریم. دیگه مدت 2 سال می شود که شاید هموطنان ما دیده باشن که چی تغییرات در پارک آمد است و تقریبا 60 یا 70 فیصد ما توانستیم که می فضای سبزش، می فضای خود شادابی و زیبایی پارک تقریبا تغییر داریم و مردم رضایت خوبی دارن از کارکردهای ریاست سرسبزی شاروالی کابل. و فعلا هم که شما اینجا ما شما موقعیت داریم که دو گرین هاوزی هست که مدت 2 سال میشه که در مدت 2 سال تقریبا سال گذشته ما تقریبا 25,000 قلمه های مختلف اینجا تربیه کردیم، ترویج کردیم و یه به ساحات دیگه که مورد نیاز بود غرس کردیم و اونا سبز کردن. و همین سال هم با توکل از خدا و ما توانستیم تقریبا 26,000 قلمه، البته تقریبا 18 نوه 18 نوه قلمه های مختلف در اینجا ما غرس کردیم و امشالا همیش دولت رست و نموسه. اگر خواست خداوند بخیر شد که اینا را بتوانیم و تمامش قسمت های مختلف شهر کابل اینا را غرس کنیم تا باشد یک شهر سبز و یک شهر زیبا و شاداب داشته باشیم. خب بسیار خوب. بزرگوار، در این پارک ما آمدیم واقعا چند چیز متوجه شدیم، از اون جمله نظافتش و مصفاییش توجه ما را زیاد جلب کرد. چی تعداد اینجا کار میکنن؟ تقریبا تمامی پرسنلی که مربوط قسمت تالیف خیرخانه می شود 47 یا 48 نفر کارگر می باشد، به شمول یک مدیریت که خودم مسئولیت شب دوش دارم. دیگه داخل پارک روزانه فرق می کنند. نظر اگر ساحات کار داشتیم یک تعداد کارگرها طبق پروگرام، طبق اونمو پلان کاری که ما روزانه برشان آماده می سازیم، اونا میرن در ساحه در جوری اونجا فعالیت انجام میتن. اگر باز نباشد داخل پارک میباشند و مشخص کارگر و یا کسی که صفایی میکنه و یا جارو میکنه و یا جمع‌آوری زباله ها را این مشخصه، این چیز گاهی تغییر نمیکنه. همیشه با وقت زمانش و صفایی خود نظافت خود انجام میده و ما کوشش ما به میسته که
پارک ما باید یک پارک بهتر خوبتر باشه و هموطنان ما رضایت داشته باشه، چون در اعظم چیز کردن نظافت، چرا خداوند خودش گفته که نظافت جز ایمان است. چی در به شخص از نگاه بدنی میشه و یا در یک محیطی که ما کار میکنیم باید نظافتش را مراعات کنیم. تشکر. بسیار خوب. در مورد تغییرات گفتین، امی بودجه که برایش اختصاص داده شده از طرف ریاست سرسبزی چی مقدار بوده و اگر در این مورد کم روشنی پرتین و چی تغییرات دیگه بخیر در جریان است؟ به اساس بودجه خود ما کنم معلومات نداریم و بودجه به اساس هم نیازمندی های هر ریاست از طرف شاروالی کابلی تخصیص داده میشه و ما تنها اینجا چیزی که نیازمند هستیم یا ضرورت داریم به اساس پیشنهاد و اما پروسیجر که اداری خود دربر میگیرم ما پیشنهاد میکنیم و ضروریات ما از طرف ریاست سرسبزی و از طرف ریاست تدارکات تهیه میشه و ما در ساحت تطبیق میکنیم. بسیار خوب. خوش شدیم. از صحبت های شیمتون. قربانتون. سلامت. بخیر باشین. دوستان چند تصویر ببینین از خانه سبز و انشالله بعد از دیدن چند تصویر خداحافظی باقی مانده. دوستان عزیز، تشکر از اینکه تا این لحظات بیننده سوژه امروز ما بودین. امیدوارم از داشته‌های امروز ما خوشتون آمده باشه. به خاطر بهتر شدن برنامه شما میتونین نظرات نکتون رو با ما شریک بسازین، پیام بگذارین و سوژه‌های مختلف شما میتونین انتخاب کنین. دیگه تا دیدار بعد که در خدمتتون قرار میگیریم، تک تک شما را به خداوند یکتا و یگانه می‌سپاریم. خدا نگهدار.